سلام علیکم. اگر دयाचून باشه یک چند روز پیش یک دانه ویدیو جور کرده بودم، یک دانه سلاد والا موتورسیکلش گم شده بود. بس پلیس چندان پرداخت نکرده بود. ما گفتم امورا کمک کن. بس یک دوست مو همیشه کمک نه، همیشه که ما ویدیو جورنم یار شاید که دیگو ویدیو مگر او تازه پیش نه ویدیو کمک کرده شد نکنه. او تقریبا همیشه کمک کرده. از او دوست 3336 پیرایی کرد. چند روز انتظار کردم دیگه کس پیسه نکرد. بس امروز رفتم گفتم من پیسه رو تحویلش کنم، دیگه پیسه خود چی بیله بری خو یک دانه موتورسیکل بگیره لازمی که دیگه سالات سودا کدو وقت کلو سرمایه هم نیه که تو آدم وقت کلو کمایی داشتش. خو شما باور کن ما بسیار حیران شدم وقتی که پیسه رو بردم. امیر ریڈی والا از ما تشکری کرد، خانه تا آباد سلامت بشی، لیکن سر ما پیسه رو نمیگرم. تو از طرف از خود خوارم دردی کده خانه پدر تا آباد ما پیسه رو نمیگرم. ما قرض منم، ما بلی خزور میرم دیگه موتورسیکل دا قرض میخورم، لیکن این پیسه رو نمیگرم. گفتم چرا نمیگرم؟ گفت سر از ما کده زیاد مجبور آقا داره دیگه تو مهربانی کده امی پیسه را ایگو کس دیگر بدی. دل آدم قدر خوش میشه امی تر چطور میشه یار 30,000 روپیه بو برای ایگو کس رو بدی او بگه ما نمیگرم. نه و امی تر آدم ها کم هم یعنی مردم امی تر آدم ها کم که اینم 30,000 روپیه را بو بر تحویل چکو او بگه نه ما نمیگرم. ما امی تر تیرنم قرض منم قبل منم بلیغ سختی میارم، لیکن این پیسه رو ما نمیگرم. خانه پدر زو ریڈی سلات والا آباد. بس یک چیز دیگه دیاد مادم سال ما اصلا نظاره که دا انڈیا بردم برای علاج بسیار گران اسپیتال بود دونجی. خلاصه او قصه جدای دیگه درد دل خود ما زیاد میشه نمونم. عبرت برای تمام دوستا باید پیسه خو بچت کنن دیگه. یک روز برو برشتم که اونچه خو مر زیاد خیال میکرد چون که ما خارجی بودم، خصوصا حریفی هندوستان بودم، از ملک حریف شم دادم. مر زیاد خیال میکرد بیخی کلو بیخی از حد زیاد. پورا استاف اسپیتال رکوی کرد که یگو کس اگر از گیرزی آدم ټیپ گرفت یا سیگریٹ کشید اونجا مٹائی قدر مخره هر کس توق د دکان و برای یک 5 روپये میده رقم نامه میگیره یک مشت مٹائی میگیره در جیب خمنا. مٹائی اینجا بس رواج مٹائی شیرین مٹائی ترش مٹائی تلخ اون از مردمان نامش خبر میگیره مخره. خو اینار تاکید کرده بود که اگر از گیرزی آدم میگویشم او چیز گرفتین خیرشم نیه و بیتا دا برو چه از من پاس نمیشه دیگه. تمام روز قد اصلا نظام هم نقل نمیتونه. او ذره بیچاره زاری من لاله تو چی منی دا کمره دیخ میشی بور یک لحظه برو چکر دی. خو ما برو برشتم یک جوان بچه نوتک هندوستانی بیچاره کو امیر تیمور مگفت در هندوستان کو آدم خوشنمایی پیدا نمیشه. هندوستانی بیچاره کو سیاه کو خلایه شیب شم خبر نیم فدای خدا شدم چرا اونا رو خود رقم جور کنم. یک دونه سیاه بچه نوتک جوانم رای مر گرفت علی نزیبون از مر و مفهمه نمازی بون زور مفهمم دیست مر گرفته گریم. امی قصد فهمیدم که مگه ما مسلمانم. خو یک دنه دیگه مسلمان بود امور تشکیک کوی کدم که تو بیا یاره تو قومی متکا چر گریم نه علی توسط سوچ از ما موزه گو تر ملک رفته که بر مذهب وزیر اعظم شم گشتگره، صدر شم گشتگره، کابینه شم گشتگره، ام پی آی شم مفتخور. امی که مفت مخرا گشتگره دیگه دوست ڈاکو تمام گشتگره. امو کس پیسه خود خونه مخرا رشوت خور مشتخور امینا تمام گشتگره دیگه. ما در فکر کردم وقتم شاهدی بیچاره و خرچی مرچی میخواه ترس مخرا چری نار ده میٹنگ تاکید کرده که از گیرزی گو چیز نگریم. او مردکازی پرسان کرد بازی تاکید ای گفت که ما مسلمانم. ما گفتم بابا ٹھیک ہے مسلمان خواسته حالی گفته که اولیا که مسلمان بودو گریه نداره نه ای گریه داره که تو مسلمانی. تو ازی پرسان کو چرا گریه نه ای مگه ما شنیدم که مریض شما بسیار حالش خرابه امور بیلن که خدمت امزور ما کنم صفایی مفایی جلمول امزور ما صاف کنم. ما گفت میری چی رقم رواج اینی ما کیر بگم ما خو نمیفهم. گفت توی گو دنا اسپیتال والا رو بگی که برای خدمت ازی مرا رایی کنه
مثلا म्हणजे एक डॉक्टर मुसलमान بدلی ما هم زیاد خدمت خوبی میکرد اگر چی بخیش خوبی میکرد بلا تفریق تمام هر کدام شده وتا ما اینار بخی پڑاو کرد خوب یاد داد سرش خلاص کرد تمام شم سلام علیکم علی مر گفتم من بچه بیچاره من مسلمانم مرا چانس بدین که ما شما خدمت کنیم دل مدمزی خوش میشه بس علی با خوش شد هم جاگای گو کس گفت هر کس که اول میمد اصلا هزار توبه علم کرد خدمت میکرد جول ملش صاف میکرد دیگه بجای زویر لگن خب وقتی دکتر فیصله کرد که مو اپریشن منی خانم خبر شد خب بیچاره گو خدا چه خبر این دیگه از مو وقت قدر نظر که حضره منه نه د دنیا کس نمونه بچه د اندونیشیا رسیده نظر بچه د امتحان یک روزم بخاطر خانه تعلیم اسکول خورنه خانده د ټیم امتحان ایکیش نظر خوندم بچه که روزه میگره کی خب یک بلوک شي دیدی خب نظر کدو دیگه خب بازم توان خو نداره قریب کوریش پروش اگر صحیح نظر کنی خو یک نقل تازه د فیسبوک شما وش کدی نه موقع خوب ازرگی مگه سناغل شما میمدم که خاتونو گله گله رهی بود او کجا رهین مگه مازار او مازار رشق دی ترچتور گله گله مورین مگه تو خبر نی امروز مو چهارشنبه ده چهارشنبه مو نظر مورین و خوب د ازرگی خوب قد ازرگی خوب صحیح بلد از ما کدام خوب ازرگی بلد بس خاتونو گفتت که او گو پرسان کردت که بلده چیز نظر نین گفتت موری نظر نی که خدا میں غور از افغانستان گم کنه یعنی مو بلده اونزم نظر نی دیگه نه خب بهرحال نظر خود چی فایدهش همیشه د غریبان مرسا اگر صحیح معنا نظر شونه دیگه ای بچه ما خب بس خاص خانه والا ما خبر شد که مورا مطلب دکتر او که د اپریشن نه بخیره مشکلات روپیم پی تمام حل شده دیگه ای خانه والا مر گفت که مو در نام 12 امام یک 1200 روپیه نظر گردن خو گرفته امور توی و کسر بدی ما اینمی بچه را گفتم که یک دنه ریڈی والا روش کدادم که دمو مسجد که مرفتم نماز می خواندم در رایز مسجد یک دنه ریڈی والا بود یار چقدر غریب بود پیرو نداشت یک دنه لنگ خالی گرد خو پیچ کداد دیگه جان مانش لوچ بود سیاه لاغر خالیست دو گرمی تمام شرق میریخت سوزی هم قصد داشت خودشم بله ریڈی خمیشیش سوزی رم بله ریڈی اشت تو اندازه کن دیگه بود چقدر سوزی داشتش که خودشم سوت کده بله ریڈی خمیشه یک ریزه دختر 8 ساله داشت قنجقیشی شور مخورد ما امی تر دل خو فکر کدم کتم 600 روپیه امی بچاری بیدم 600 روپیه هم ریڈی والا رمی یار خودتی بالله کدم امی بچه 600 روپیه را نگرفت گیریم کد خالی مگد بس ما مسلمانم بیلین که ما شما خدمت کنم ما پیسه نمیخوایم پیسه خو بیزم مر اسپیتال می تنخواه می دیا بس که معلومات کردم بیچاره هم تو ڈیلی ویجز والا بود پخته نوکر اسپیتال هم نبود خب دیگه ایران شدم که یار یک آدم دیگه غریبی گبز غیرت نه گبز مده دیگه همزو خب مکم گالا خیر نداشت از را امروز در تلویزیون هم از ما پرسان کرد که چیز مشکل داره ما خود تلویزیون است خودی پاکستان بود از حکومت بود گفتن نتونستم که صدر اعظم شی گشتگر رئیس جمهور شی گشتگر کابینه شی گشتگر نه دیگه ما چیز مو گفتم دو تلویزیون خودون چی گفتم خوب نیه بچه شاه زیر اتاب مورا چیرنگا آدمار میرین و در تلویزیون خود ما ششتا مور گشتگر مو گیم دیگه ای بچه قدمزی غربت خو قدمزی مفلسی خو همو 600 روپیه را نگرفت خب برو رفتم ٹیم نماز بس تو خوردم پیش ریڈی والا 1200 روپیه را بال کردم ریڈی والا را کردم که انکل یا بابا جی امی پیسه را از طرف از ما تو بگر برای خانه خو یک سوزی موزی بخر یک بورا مورا بخر یک قلت بالله کدم منو مرتکا دمزو غریبی خو که یک دنه ریڈی درو خنی داشت بلیش گفتم هم سوزی خشتد هم ریڈی خو هم خود ششتد دیگه چقدر سوزی داشته شو نه یعنی هر کار کدم نگرفت گفتم مالی خو ما می 1200 روپیه ایگو کس دادنی ما هیچ کار کنم گفتم مسجد کی تو نماز خواندو موری دمو مسجد یک دنه ماییه یک دنه خاتو دمزو مسجد میشه و از خود جای جگه نداره دمو مسجد ورشته که منج بشه تو امی پیسه را همو مایر بیدی مایی دیگه دا اردو پنجابی خاتون پیر رم تران
مایی بوده. بس ما مترکدم بردم امو پیسه را امو آجایی که از خود هیچ کس نداشت امور دادم. امروز یعنی سالات والا که پیسه نگرفت اون مو آدم یاد مات خو اینالی از خاطر امسی دوزی باز از شما یک خواهش منم دازرگی مسئله مگه مال کو مضبوط بگیرینم سایه خو دوز نگرین نه اینالی یکو ترمولگا که ریزه و کٹیش دوزه متاسفانه نه دور از جان از ما شما د دفتر دوز د امامباره دوز د مسجد دوز د اسپیتال دوز د حکومت دوز د پارلیمنت دوز خو از بس که غدر دوزه مهربانی کن امی پیسا کی حالا یک موترسایکل خو از 1 लाख रुपये कम हिच निया हेच मोटरसायकल از 1 लाख रुपये कम निया ना 1.5 लाख 2 लाख اینم اون روز ما پرسان کردم بیخی قبول سرم چرخ خوردت خص پیسه از کجا کنی کالی بلدی ولاتا موترسایکل بیخی نیه نه مش از واسه نیه نه بیخی قدر گرانه وقتی که همی قص گران موترسایکل میخرین یا گاڑی میخرین مهربانی کنم و گاڑی ماڑی خورا همیشه ورشم سنچ باشه دروازه لاک کن کوشش کنار رنگا کی لاک میتنین اضافی لاک کن بلدی موترسایکل کو 1000 2000 3000 یک دنا خوب مضبوط قلف بخرین یک دنا خوب مضبوط قلف بخرین موترسایکل خورا همیشه کوشش کن حالی اکثر جایا کیمرا دره د موتر جایا ببرنسته کن کی کیمرا باشه لیکن د سر ازو خوب مضبوط قلف بلگنین از برای خدا هم پیسه را همی موترسایکل مال خود شما امیر همی تر نکن نه همی قصر تیری نکن باز از هزار تاون تا کی بور مشین دوزایسته بلی روड روری روड از منزو تاون فیصل تاون تا کی بور مشین نه گا دوزایسته همی اولاتار سرش خلاص کن بیخی بدگبه دیگه بیخی کلو بدگبه یک قطره زوزاد دود نه زوزاد دیگر شنده ده پس خو اینم از کجا احوال شما یا تو از برای خدا یا اما در پدر ما شمار چقدر کلو زاری کدو پیش امیر خبری بدی شم نامگم دا بس صبح خودون شم دغمین خودون شم دغم مبتلا مشین همی اولاتاره موترسایکل کلو بریش نخرین اگر میخرین باز امیر زیر نظر شم باشه که اسکول بورا بایال خو اسکول رفتم دو یار موتا سایز کالج پیدل مورد دو گرمی د جون جولائی وردی ان سی سی ام د جان محبت کولج هم بلی سر محبت دو ککرک وردی موٹا پورنه رختی موٹا پورنه مو قدم زو کالج مورفتی پیدل میمدی یا الیاس برای خدا ته مینی مری آباد بری بچا موترسایکل خریدن مینی بروری بری بچا موترسایکل خریدن امینار کی میخرین ما خص وش هم کنین امیر توقینم بابای افسوس کی ما یاد ندارم کی ما فوټوار بیدم کی بابای گو چی کارام نه هم سیدنه خیشتر کی ویدیوش جور کدم خدا و شما ایران دن کی یک بلو گبا یک بلو آدمات وستا امر گفت کمر به خدا یک دنه ویتنامیا کی فیلیپینیا کی کیا یار اونو غد یک تن خیشت درو بلی پشت خبالنا اینا سیدنه بالنا نه ای بابای گو چی خواری منه و بچا ام شمار مگم امی بابای گو بلدی ازی کی بریشم پیسه کمایی کنه بیچاره گو مورد یک بلوک قارقور برداشت نه یک بلوک توهین و بیعزتی رو برداشت نه دو مخرا چی قص کلو جایا سبک مشه که بازم کوشش نه که می شما راحت بشین د دنیا یگو بابای نیه که می خواهش نداشته که بچیش از که د بالتر پره نه لہذا بازم پیسای بابی خورا فضول خرج نکن مهربانی کن امی موترسایکلای خورا خوب مضبوط قلف کن بازم امو صلات والا را فرین مگم امو دوستم میشنوه در ویدیو را امو پیسه امزوره که رایی کده بود برای موترسایکل صلات والا با تشکر نگرفت آفرین غیرت چرا آفرین همت چرا سلامت باشه شما هم سلامت باشه